اگه نادرشاه افشار نبود هنوز مردم اصفهان آرامش روحی داشتند. زمانی که محمود افغان به پایتخت شاه اسماعیل صفوی حمله کرد، سلطان حسین صفوی که در آخر پایتختش در ضعف و ستیری گرایید، مقابل گروه خارجی ها مقاومت کنند و بعد از چند ماه محاصره تسلیم شد و محمود افغان به اصفهان شورش برد. محمود افغان اینجوری بود که زنی که در اصفهان حامله بود با گروه شرط می‌بستیدن که بچه این دختر هست یا پسر. برای اینکه شرطش درست پیش بیاد، این خانومایی که حامله بودن هم میگرفتن و کمش رو زنده پاره میکردن و بچه رو به دنیا میبردن که بفهمن دختره یا پسر، که شرطشون رو انجام بدن. بعد از چند ماه نادرشاه افشار بلند میشه و به گروه افغانها حمله میکنه. بعضی از افغانها رو کشت و بعضی هاشون فرار کرد. نادرشاه افشار تا دون آخر افغانان رو پیدا نکرد ولشون نکرد، حتی تا هندم همراهشون رفت. ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.